سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ به این ویدیو خوش اومدین. امروز قراره دو تا از بهترین مرکز خریدای غرب تهران رو بهتون معرفی کنم که ویژگی‌های جالب و خاصی دارن. مطمئنم که از تماشای اونا لذت میبرید. مرکز خرید اول نیایش مال هست که به تازگی افتتاح شده. این مال جذاب توی محله جنت آباد افتتاح شده و امکانات فوق‌العاده‌ای مثل تعداد زیادی رستوران و کافی شاپ، سالن‌های سینما، باشگاه ورزشی، شهر بازی و سالن‌های همایش داره. ما الان تو طبقه -1 هستیم و همونطور که میبینید طراحی خاص و جذابی داره. اینجا فودهال مرکز خرید نیایشه و اکثر کافه‌های معروف تهران اینجا شعبه دارن. در کنارش هم فروشگاه‌های زیادی هستن که لوازم چوبی و دکوری و انواع اکسسوری رو عرضه میکنن. دوستای عزیزم، ممنون که دارید این ویدیو رو تماشا میکنید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً اون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. خب رسیدیم به مرکز خرید بوستان. اینجا اولین مرکز خرید غرب تهرانه که به سبک معماری رینگی یا اسپیرال تایپ طراحی و ساخته شده و در منطقه پونک قرار داره. برخلاف مرکز خریدایی که تا الان با هم دیدیم،
این کمی متفاوته و برای رفتن به طبقات بالا پله و آسانسور نداره. به جاش یه سطح شیبدار ملایم راه ارتباطی به طبقات بالاتره. مرکز خرید بوستان در سال 1374 افتتاح شده و به خاطر تنوع فروشگاه‌ها و طراحی خاصش از محبوبیت بالایی برخورداره.
دوستای عزیزم، از همتون ممنونم که تا اینجا همراه من بودید و ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و به هم انرژی بدید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.